پای آدم نمیسوزه. اون از معجزات امام عصر علیه السلام و امام سید الشهدا علیه السلام اینه وقتی که آدم قمه میزنه زود خوب میشه و ضرر نداره. کی گفته برای شما قمه زدی ضرر داره؟ شما برید قمه بزنید، شما برید زنجیر بزنید یا روی آتش برای امام حسین علیه السلام راه برید، بدن آدم ضرر نمیبینه. بله، اونایی که روی آتش راه میرن پاشن نمیسوزه. مردم در هند و پاکستان در عاشورا میسن روی آتش نماز میخوانند، روی آتش میشینن دو رکعت نماز میخوانند، نمیسوزه، نه بدنش میسوزه، نه لباسش میسوزه، نه پاش میسوزه. خب این معجزه سید الشهدا علیه السلام. آتیشو میگیره، آتیش سوزان میگیره به دهنش میکنه، یا حسین میگه به دهنش میذاره، آتیش نمیسوزه، اصلا نمیسوزه. شما دیگه وقت به دست نزدیک نمیتونید دستش دست نزدیک آتش ببری. زغالی که میسوزه، زغالی که پر از حرارته، نمیتونید دست بزنی. نام سید الشهدا علیه السلام رو میگیره به دهن خود میگذاره. خب برادر ضرر نداره، درسته. اگر ضرر داشت شما انجام ندید. اگر برای شما ضرر داره به یک وجهی، مثلا شما مریض هستید یا اگر دست زدید دستت میسوزه، شما انجام ندید. اما اون کسی که روی آتش راه میره او پایش نمیسوزه، او خلوص داره، او عاشق اهل بیت علیهم السلام. و اون کسی که زنجیر میزنه، قمه میزنه، او ضرر نداره براش. بله، و اگر ضرر داشت چشم، بله حرامه. هر جا قمه زنی برای شما ضرر داشته باشه، شما ضررم ضرر زیاد باشه، ضرر کم او حرمت نداره. شما مثلا چایی براتون بیاره، تو چایی شکر باشه، شکر برای شما ضرر داره، شکر ضرر داره برای آدم، اما این حرام نیست چون ضررش کمه. شما سیگار بکش، سیگار ضرر داره، اما این ضرر سیگار کشی حرام نیست. چرا؟ چون این ضررش دیگر اونقدر نیست که آدم فوراً بکشه. ضررش متنابه نیست. ضرر اون ضرری در شرع مقدس حرامه که ضررش متنابه باشد، که عموما عقلا از آن پرهیز میکنند. شما یک کم زهر تو چای بریز اینو بخور، خب این حرامه. چرا؟ چون فوراً میکشد. پس هر ضرری هم حرام نیست، ضرری که متنابه باشه و بزرگ باشه او حرامه. بله، ضرری که کم باشه او جایزه. تازه هم ضرر هم نداره، روی آتش راه میره پایش نمیسوزه. و بله قمه میزنه، چرا ضرر داشته باشه؟ ضرر نداره. قمه میزنه فرداش خوب میشه، تازه معجزه هم دارد. زنجیر کاردی میزنه فرداش، بله همون روزش میره حمام، میره غسل میکنه، به خاطر که نماز بخونه، لباس پاک میپوشه، میاد بیرون، بعد از حمام میاد تا شب میخوابه، صبح خوبه، زخما همش خوب میشه. این معجزه اهل بیت علیهم السلام. لذا مردم در بارگاه سید الشهدا علیه السلام خیلی معجزه میبینن برادر عزیز، که اصلا باور کردنش مشکله. بله، مثلا از گل که در سر رو صورت خود میماله مردم روز عاشورا، مریض ها شفا میابه. حرم علم حضرت ابوالفضل علیه السلام قدر معجزه داره که بی حد و بی حساب جان عالم فدای آن علم دار و فدای علم دار سلام الله علیه. هر وقت شما حاجت داشتید برید به حرم. اگر رفتید خوب نزدیک شما بود، اگر حرم نزدیک ندارید، حسینیه تکیه خانه برید، به علم حضرت ابوالفضل علیه السلام بچسبید. هر حاجتی که داشته باشید این علم به شما عطا میکنه. لذا حضرت سید الشهدا علیه السلام عزاداری و زنجیرزنی و قمه‌زنی و گل و صورت مالیدن عزاداران و روی آتش را رفتن عزاداران، همه اینها برادر عزیز من، اینها نه تنها ضرر نداره، بلکه تمام دین و ایمان به برکت عزاداری سید الشهدا علیه السلام زنده است. اگر نماز هست، اگر مسجد هست، اگر دین هست، همه اینها صدقه سر حضرت ابی عبدالله سید الشهدا علیه السلام و صدقه سر علمدار کربلا و علم او سلام الله علیه است. جانم فدای